امشب در 24 تصاویر ماهواره‌ای نشان از تخریب پدافندهای پایگاه هشتم اصفهان تنها ساعتی بعد از حمله. تصاویر ساعت 7:10 صبح 31 فروردین نشان از تخریب رادار و انتقال لانچرها داره. جزئیات تازه از چگونگی حمله اسرائیل به ایران. نیویورک تایمز میگه در ابتدا قرار بود چندین هدف نظامی در سراسر ایران از جمله در نزدیکی تهران بمباران بشن. ایران دستشونه و یه پرچم قرمز میخواهم امر به معروف کنم. تداوم خشونت جمهوری اسلامی علیه زنان. محسنی اژه‌ای از همکاری قوه قضاییه با نیروی انتظامی برای سرکوب زنان مخالف حجاب اجباری خبر داد. و نگرانی از شدیدتر شدن نقض حقوق بشر در ایران. گزارش سالانه وزارت خارجه آمریکا میگه جمهوری اسلامی با بازداشت، محاکمه و اعدام افراد تلاش میکنه اعتراضاتی رو که با قتل مهسا امینی آغاز شد سرکوب کنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. برنامه 24 به تصاویر ماهواره جدیدی از پایگاه هشتم شکاری اصفهان دست یافته که وضعیت سامانه‌های پدافندی رو حدود 3 ساعت بعد از حمله منتصب به اسرائیل نشون میده. این تصاویر در 27 فروردین یعنی 4 روز پیش از حمله ساعت 7:30 صبح به وقت محلی دیده میشن. در این تصاویر سامانه راداری در وسط تصویر خراب شده و لانچرها هم دیگه در محل نیستند. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از واشنگتن با ما. آقای ندیمی شما این تصاویر رو دیدید، یکم روشن‌تر هستش تصویری که داریم می‌بینیم حتی از تصویری که از اول اردیبهشت منتشر شده. به نظر خرابی بیشتری در اون راداری که در وسط تصویر هست دیده میشه و نکته جالب این هستش که اون 4 تا لانچر در تصویر دیده نمیشن. چه اتفاقی به نظرتون افتاده؟ بله، جالبه که 4 لانچر در موقعیتی که باید باشن نیستن و همینطور هم یک رادار کنترل شلیک دوم که سمت راست این موقعیت هستش اون هم در جای خودش نیست. معمولا این 2 رادار در کنار هم اونجا حضور دارن و به هدایت شلیک موشک‌ها در زمان شلیک میپردازن، ولی در این مورد ما میبینیم که همه جای اونا خالی هست و صرفاً در موقعیت رادار سمت چپ آثار برخورد به آتش سوزی دیده میشه. به نظر میرسه که یک گودالی در وقتی تصویر رو روشن‌تر می‌کنیم احتمالاً در کنار موقعیت رادار ممکنه برخوردی صورت گرفته باشه و آثاری هم که دیده میشه بیشتر شبیه آثار مایعات مربوط به مواد آتش نشانه که به خاطر اینکه معمولا این رادارها در یک حالت تپه مانندی قرار میگیرن، ارتفاع بالاتر دارن، در نتیجه این مواد به سمت پایین تپه جاری شدن و این خطوط از این نظر میبینید. جالبه همونطور که عرض کردم لانچرها خیلی سریع از موقعیت خارج شدن، احتمالاً انتظار داشتن که موشک‌های بعدی در ادامه به لانچرهای این آتشبار برخورد بکنه و اونها رو نابود بکنه. برای همین با سرعت سعی کردن اونها رو خارج بکنن. تو دقیقا من نمیدونم چه مدتی زمان لازم هست که این کار انجام بگیره، ولی در نهایت با جمع کردن، یعنی به حالت افقی در آوردن لوله‌های لانچر و حرکت کردن کامیون که حالت تریلی 18 چرخ هستش به موقعیتی در اون نزدیکی که هم میتونه اطراف مناطق مسکونی خانه‌های سازمانی باشه یا اینکه اون برخی تونل هایی که در اون موقعیت قرار داره یا حتی شلترهای هواپیماها یه مقدار دورتر میتونن مورد استفاده قرار بگیرن برای پنهان کردن و این لانچرها از هر گونه حمله متعاقب اون. فقط نکته که همونطور که عرض کردم جالب هست آثار سوختگی هست که آثار کاملا مشهوده در این عکس. من فقط عذرخواهی بکنم، ما در این لحظه هنوز امکان پخش این تصاویر رو نداریم ولی داریم توصیفش میکنیم همونطور که آقای ندیم هم اشاره کرد. میشه با توجه به میزان خرابی و شکل خرابی که داریم میبینیم آقای ندیمی به درکی رسید در مورد اینکه از چه نوع سلاح یا سلاح‌های استفاده شده؟
هنوز خیر. میتونم بگم که اگر یه مقداری وضوح تصاویر بیشتر باشه شاید با دقت بیشتر میشه گفت. ما تجربه جنگ اوکراین نشون داده که کوادکوپترهایی که مواد منفجر حمل میکنن هم اگر مواد منفجر قابل توجه باشه بین 15 کیلوگرم 10 کیلوگرم برخی مولتیکوپترهای بزرگ میتونن حمله کنن. اگر از زاویه مناسبی به هدفشون برخورد بکنن میتونن تخریب قابل توجهی به وجود بیارن. این کار اگر از چند زاویه انجام بگیره باز تخریب قابل توجه تر میشه، ولی در اینجا به صورت قطعی نمیشه گفت. همونطور که عرض کردم احتمال برخورد یک شی پرتابی از بالا به قسمت یعنی بخش جنوبی و پایین این رادار وجود داره، ولی شاید در عکس پیشین که در روزهای پیش شما منتشر کردیم با وضوح بیشتری بشه نشون داد و این احتمالاً کاملا نمیشه رد کرد که یکی از همون موشک‌های که از سمت عراق شلیک شده به این موقعیت راداری برخورد کرده باشه. احتمالش هم کاملا نمیشه از نظر دور داشت که این یک حمله ترکیبی بوده، یعنی هم درون‌ها و هم موشک تقریبا به همزمان برخورد کردن، چون شاهدان عینی گزارش‌هایی در مورد شنیدن صداهای خیلی خفه از درون‌های خیلی کم صدا که تقریبا شبیه صدای مولتیکوپترها هست در حال حرکت پرواز از سمت عراق از سمت غرب به داخل ایران دیده شده و شنیده شده. حالا آیا اینا همون ها بودن یا اینکه از موقعیت دیگه از داخل ایران به پرواز در اومدن مشخص نیست، ولی در جنگ اوکراین هم همونطور که عرض کردم باز این سابقه وجود داره، استفاده ترکیبی از چند مولتیکوپتر و همینطور استفاده از درون‌های انفجاری مثل لنست 3. اینجا هم ممکنه یک حمله هماهنگ انجام شده باشه، هم یک موشک بالستیک دوربرد شلیک شده و همزمان درون‌های هم ممکن است از پایین به سمتش حمله کردن و برخوردهای صورت گرفته. ولی من جای دیگه برخورد نمی‌بینم. احتمال اینکه درون وجود داشته باشه، اگر حمله درون باشه ممکنه همزمان بخواد به چند هدف حمله بکنن، ولی احتمالش هم هست که به خاطر کم کردن تلفات یا خسارات صرفاً یک هدف انتخاب شده. یک مشکل به گمانم به خصوص برای کار روزنامه‌نگاری اینه که در تاریکی زیادی الان داریم حرکت میکنیم. دو طرف اسرائیلی‌ها که حتی تایید نمیکنن این حمله رو که جزئیاتی بدن، تازه اگر بدن هم بالاخره همه دولت‌ها ممکنه دست به دادن اطلاعات ناقص یا غلط بزنن. در مورد ایران هم که خب تاریخچه طولانی داره در مورد دادن اطلاعات غلط. در واقع تنها دستاویزی که الان ما داریم همین تصاویر ماهواره‌ای هست تا حد زیادی. ولی فارغ از این که با چه سیستمی حمله کرده باشن، آقای ندیمی، آیا این تصویر به ما نشون میده که چه اگر موشکی بوده چه اگر پهپادی بوده آسیبی زده بدون شک به تأسیسات؟ اینطور نیست؟ بله، به نظر میرسه که آسیب رسیده. تفاوت رنگ‌ها و اون زمین سوخته نشون دهنده یک تاثیر آتش سوزی. البته من اینجا آتش نشانی نمی‌بینم، خودروهای امدادی نمی‌بینم و از این نظر یه مقداری خب عجیب هستش که در این زمان باید تعداد نفرات بیشتری خودروهای امدادی بیشتر باشن. شاید به خاطر این بوده که نگران حملات متعاقب بودن و سعی کردن فاصله رو همچنان حفظ بکنن. البته 3 ساعت و نیم هم تقریبا از لحظه حمله گذشته دیگه. تا اون موقع فکر نمی‌کنی شاید آمدن و رفتن؟ این احتمال وجود داره. اگر زمان به اندازه کافی بوده که لانچرها از موقعیت خارج بشن، احتمال اینکه خودروهای آتش نشانی هم از موقعیت خارج شده باشن وجود داره، کاملا نمیشه رد کرد. بله. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی از مؤسسه واشنگتن با ما. نیویورک تایمز میگه اسرائیل قصد داشته حمله بزرگتری علیه ایران انجام بده، اما بنیامین نتانیاهو به درخواست رهبران آمریکا، بریتانیا و آلمان برای جلوگیری از جنگ حمله رو محدود کرده. بنا به این گزارش رهبران اسرائیلی ابتدا درباره بمباران شماری از اهداف نظامی در سرتاسر ایران از جمله در نزدیکی تهران رایزنی کردند. در این گزارش آمده که به رغم محدود بودن عملیات تلافی جویانه علیه ایران، مقامات اسرائیلی معتقدند این حمله توان نظامی اسرائیل رو به جمهوری اسلامی نشون داده. این روزنامه به نقل از مقامات اسرائیلی و 2 مقام ارشد
غربی نوشته اسرائیل به جای اعزام جت‌های جنگنده‌اش به حریم هوایی ایران تعدادی موشک را از یک هواپیما در چند صد کیلومتری غرب ایران به سوی اهداف مورد نظر شلیک کرده. در پاسخ به ایران، اسرائیل همچنین از تعدادی پهپاد تهاجمی کوچک کوادکوپتر هم استفاده کرده که هدفش سردرگم کردن پدافند هوایی جمهوری اسلامی عنوان شده. آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری اینجا در استودیو با ماست. در خلأ داشتن اطلاعات کافی خیلی ارزیابی هم الان سخته. اینطور نیست ما نمیدونیم این عملیات منتسب به اسرائیل هدف چقدر بوده، چقدر به هدف رسیدن، چقدر ناکام بودن، اون حرفایی که مقامات جمهوری اسلامی دارن میزنن چقدر صحت و سقم داره، آیا واقعا پهپادی بوده. ولی همه اینها رو به کنار بذاریم، حداقل چیزی که از این تصاویر ماهواری الان در دست داریم اینه که یک اتفاقی افتاده در پایگاه هشتم شکاری اصفهان. خب یه اتفاقی هم در اسرائیل افتاده. من مسائل فنیشو میدونم که خب خیلی از نظر تکنیکی فنی خیلی مهمه که ببینیم چی شده چی نشده و در حقیقت یابی کرد. ولی به نظر من مهمتر از همه اون پیامی که دو تا کشور به هم فرستادنه. این پیام ها درسته ممکنه شما بگید از 7 اکتبر 6 ماه گذشته تا به امروز خیلی سعی کرده بود آمریکا و دنیای غرب محدود کنن این به اصطلاح حمله رو، این به اصطلاح درگیری رو. ممکنه بگید هم حمله به کنسولگری ایران در سوریه و هم حمله تلافی جویانه از طرف ایران و بعد دوباره حمله اسرائیل گسترده کرد این قضیه رو. ولی اینجور به نظر میاد که دیپلماسی کار خودشو کرد و در واقع الان این خبرها هم که داره میاد قطره قطره‌ای داره میاد همونجوری که میبینید نشون میده که پیامی رو که فرستادن در حقیقت اینه که فشار جامعه بین المللی هم برای ایران هم روی اسرائیل این رو محدود کردن. غرب در حقیقت دخالت کرده، اعمال نفوذ کرده و این دیپلماسی جواب داده. یعنی این پیامی که دادن درست محدود شده ولی الان اون محدود نشده بود، ولی اون محدود نشدن خود این موازنه رو محدود کرده. یعنی خطوط قرمز جدیدی در حقیقت ترسیم شده که مثل که دارن رعایت میکنن و شاید این اول کی داره رعایت میکنه؟ هم ایران هم اسرائیل. همجور که الان میبینید هم ایران هم اسرائیل، به خاطر که هر کدوم از حمله ها من توی تمام حمله ها اینو میبینم کسی که یا کشوری که میتونه 300 خورده موشک یا پهپاد بفرسته و کسی کشته نمیشه و مملکتی که میتونه در حقیقت بیاد یک کنسولگری رو بزنه میتونه حمله بعدی خسارات خیلی بیشتری بزنه. من برای این باورم که جمهوری اسلامی هم میتونه در حقیقت پیامی بود که ما میتونیم ولی نکردن. ولی یک پیامی هم مقامات سپاه پاسداران به اسرائیل فرستادن که به قول خودشون بازی عوض شده. از این مرحله به بعد اگر به نیروهای ما، به دارایی‌های ما هر کجای دنیا آسیب برسونید مستقیما اسرائیل رو هدف قرار خواهیم داد. الان سوال میلیون دلاری اینه که آیا اسرائیل همچنان به این عملیاتی که در این سالها بسیار هم گسترده بوده در سوریه ادامه خواهد داد یا یک قدم میاد عقب‌تر و دیگه با جمهوری اسلامی آنقدر سرشاخ نمیشه در سوریه؟ مقابل اون هم همچنین یادتونه کابینه نتانیاهو هم گفت که ما هیچ موقع هیچ حمله رو بی جواب نمیذاریم. هنوزم اذعان نکردن که چی کار کردن یا نکردن. بنابراین این هنوز بازه. جمهوری اسلامی هنوز میگه ما انتقام حاج قاسم رو نگرفتیم. خب این بازی اون بازدارندگی بخشش اون به اصطلاح جدلی و گفتمانی و روایتی است. حالا مصرف داخلی داره، مصرف خارجی هم داره، ولی تا اینجا اونی که من میبینم که دیپلماسی جواب داده، این حد رو قبول کردن. یه چیز دیگه هم شاید اینجا خوب باشه اضافه کنیم، کشورهای منطقه فقط غرب هم نبوده. شما ببینید چند تا کشور بایستی رد بشن که هم موشک بره هم بیاد، هم موشک بزنن یا پهپاد بزنن هم اجازه بدن. بنابراین این مسئله منطقه هم هست و این پیام به نظر من تا امروز، حالا ممکنه فردا دوباره بساط دیگه ای راجع به این مسئله پیش بیاد که تلافی کنیم. حتی مسئله ایران هم بارها گفته ما هشدار دادیم، تلافی این نبوده. یعنی این در همیشه بازه. من تا امروز میگم تلاش‌های آقای بلینکن، دنیای غرب، اتحادیه اروپا و حتی منطقه‌ای باعث شده که این فتیله این جنگ فعلا کشیده بشه به پایین و اون خطایی که من گفتم راجع به خطای قرمز نامرئی رو دارن رعایت میکنن هر دو طرف. آمریکا هم همینجور. ولی آقای حسامی 4 سال پیش، 5 سال پیش، 10 سال پیش هم کمتر کسی بالاخره اگر
بی‌طرفانه نگاه می‌کرد. شک و تردیدی داشت که اسرائیل توان نظامی بالایی داره، تقریبا بیشتر کشورهای منطقه رو اگر بخواد تهدید نظامی بکنه میتونه چنین کاری بکنه، به خصوص جمهوری اسلامی که حالا خیلی هم به تجهیزات مدرن نظامی متعارف دسترسی نداره. اما اونور سوال بزرگ همیشه این بود که آیا اصلا ایران بدون گروه‌های نیابتیش میتونه دست به اقدامی بزنه یا نه، که اون معادله رو الان ایران عوض کرده. بله ببینید، مسئله معادله بسیار کلیدیه. 7 اکتبر معامله رو عوض کرد در خاورمیانه. ببینید پرسشا که مطرحه، آیا آمریکا دوباره وارد خاورمیانه و مسائل منطقه خاورمیانه شده؟ آیا احتیاج است ناوگان‌ها و حتی سربازان رو در حقیقت برای این مهم تعیین کنه؟ آیا اروپا و اتحادیه اروپا باز بایستی با مسئله عراق و نفت و دریای سرخ درگیر باشن و آیا خطری هست برای حالا اقتصاد جهانی از نظر نفتی و رفت و آمد کشتی ها؟ علاوه بر اون مسئله تو استیت سولوشن، مسئله حل کردن معضل فلسطینیا و بعد از همه مهمتر عادی سازی روابط اسرائیل با کشورهای منطقه. این بازی عوض شده. حالا هم که گفتید چگونه عوض شده و آیا بعد از این خط و نشون کشیدن ها و حتی گسترده کردن آیا به یک جایی رسیدیم که طرفین دست خودشون نشون دادن؟ اسرائیل میگه من الان جنگ جبهه دیگه نمیخوام، ایران هم که واقعا جنگ نمیخواد از این منظر. بنابراین این سوالی که پرسید خیلی مهمه که آیا اینجا استاپ میشه یا باز ادامه پیدا میکنه. من فکر کنم پیدا کردن راه حل سیاسی در این مقطع زمانی برای همه مهمه. برای همین هم هست که یه 2-3 تا مکتب تئوری روابط بین الملل وجود داره. یکیش مشخصا ما اونو که میگیم واقع‌گران، اونا مسئله در واقع بازدارندگی رو خیلی مطرح میکنن. یعنی شما باید توانایی داشته باشید که حمله یه طرف مقابل بازدارندگی کنید و بعد راجع به بالانس اف پاور، یعنی توازن قدرت در منطقه اصرار دارن. خب در اینجا در این مرحله من به ارزیابی مینه هم جمهوری اسلامی هم اسرائیل در حقیقت پیرو این مکتب فکری هستن که بازدارندگی و بعد یک توازن قدرت. یعنی اگر قرار بشه اسرائیل با عربستان سعودی یک توازنی در مقابل ایران برقرار کنه، ایران هم با گروه‌های نیابتیش هر جا باشه ممکنه این توازن رو بخواد برقرار کنه. فعلا تو اینجاییم. اینو من اینجوری می‌بینم. ممنونم از شما آرام اسلامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری. جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا گفته اعضای این اتحادیه درباره گسترش تحریم‌های ایران برای مقابله با برنامه پهپادی و موشکی جمهوری اسلامی و همینطور انتقال اونها به نیروهای نیابتی تهران به توافق رسیدند. پیش از این نشست هم وزیر خارجه بلژیک گفته بود تحریم‌های جدید اتحادیه اروپا علیه ایران بعد از حمله اخیر این کشور به اسرائیل باید شامل سپاه پاسداران هم بشه. به گفته حاجال لهبیب هنوز هیچ توافقی بر سر مبنای قانونی اضافه کردن سپاه پاسداران به فهرست این اتحادیه از نهادهایی که به عنوان سازمان‌های تروریستی شمرده بشن وجود نداره. در همین حال فرانسه و آلمان، دو قدرت اصلی اتحادیه اروپا، در هفته‌های اخیر از اعمال محدودیت‌های بیشتر در زمینه صادرات کالاهای دو منظوره به ایران حمایت کردند تا در روند تولید پهپادها و موشک‌ها از سوی ایران اختلال ایجاد کنند. به گفته وزیر دفاع فرانسه، جمهوری اسلامی نه تنها برای اسرائیل یک چالش امنیتی بلکه برای اروپا هم چالشی محسوب میشه، اما فرانسه قصد نداره با ایران وارد درگیری نظامی بشه. سعید بشیرتاش مسئول شورای مرکزی جبهه 7 آبان از بروکسل با ما. آقای بشیرتاش، فکر میکنید واقعا تحریم‌های جدیدی که الان اروپایی‌ها هم به دنبالش هستن میتونه تاثیر معناداری روی توان نظامی جمهوری اسلامی بذاره؟ قبلا تحریم‌هایی رو در همین زمینه در سال 2022 در مورد پهپادهای کامیکاز وضع کرده بودند. امروز تمام پهپادها و همینطور موشک‌هایی که برای جمهوری اسلامی می‌سازه رو جزو اون بحث تحریم‌ها گذاشتند که هم ساختش و هم انتقالش. قبلا فقط انتقالش به روسیه بود، الان کلاً ساختش و انتقالش نه تنها به روسیه بلکه به نیروهای نیابتی در منطقه رو شامل میشه این تحریم ها. و نه تنها کشورهای اروپایی، شرکت های اروپایی هیچ کالایی که به هر حال بشه ازش حالا استفاده دو منظوره کرد، یعنی بشه در مورد پهپاد و موشک هم استفاده کرد،
صادر نمیکنه که تحریم و تنبیه میکنه سازمان شرکتایی که این کار رو انجام بدن، چه در داخل اروپا چه در خارج اروپا. این که چقدر تاثیر بگذاره خب باید دید. من گمان کنم خیلی اثرگذار نیست از لحاظ نظامی، تا حدودی هستش، ولی بیشتر جنبه سیاسی داره. چیزی که خیلی مهم بود به نظر من این بحث در مورد قرار دادن نام سپاه پاسداران در لیست تروریستی بود که برای اولین بار به صورت جدی رئیس دوره‌ای اتحادیه اروپا که بلژیک بود این رو در چهارشنبه گذشته مطرح کرد و امروز هم وزیر خارجه‌اش آمد و گفت در خود سپاه پاسداران باید این تحریم ها شامل اون هم بشه. من در کل فکر میکنم که حلقه بر دور سپاه پاسداران داره تنگتر میشه تو این چند سالی که ما از 3-4 سال گذشته، به شکلی از زمانی که روسیه به اوکراین حمله کرد و جمهوری اسلامی شروع کرد به فروش پهپادها و بعد اون خیزش ملت ایران در سال 1401 جنبش زن زندگی آزادی و بعد الان حمله‌ای که به اسرائیل کرده، همین ها باعث شده که جهان غرب موضع منسجمتری علیه جمهوری اسلامی بخواد در این زمینه بگیره. آقای بشیتوش، کاملا قبول دارم که جمهوری اسلامی از سمت غربی ها همینطور داره منزوی و منزوی تر میشه. من میخوام بپرسم که نتیجه عملی این انزواج است. اینطور نیستش که الان ایران تعاملات بسیار گسترده‌ای مثلا با فرانسه و بلژیک داشته باشه. میدونیم بخش قابل توجهی از مثلا فروش انرژیش به آسیا هست، بسیاری از وارداتش از طریق کشورهای همسایه مثل امارات و ترکیه هست، تا اندازه از فدراسیون روسیه. حتی ابزارهای دو منظوره‌ای هم که الان دارن تحریم میکنن برای استفاده از پهپادها میبینیم توسط شرکت‌های سوری در آسیا و خاورمیانه معمولا خریداری میکنن. در واقع پرسش من این هستش که فرض کنید این تحریم‌هایی که الان هست بسیار بیشتر هم بکنن، فرض بکنید اتحادیه اروپا هم مثل ایالات متحده سپاه پاسداران رو در فهرست گروه‌های تروریستی قرار بده، آیا واقعا روی زمین تاثیر عملی خواهد داشت، چه در تغییر رفتار جمهوری اسلامی چه در تغییر توانایی اونها؟ در مورد تغییر رفتار حالا من زیاد مطمئن نیستم، ولی در مورد توانشون بدون شک، یعنی هم دشوار میکنه به هر حال ساختن دسترسی جمهوری اسلامی به هر حال چیزهای تکنولوژیک بسیار بالا رو و ساختن موشک و پهپاد در سطح کیفیت بالاتر رو دشوار میکنه. و همینطور در زمینه اقتصادی هم درسته که خود اروپا ارتباط چندانی نداره با کشور ایران، اما اینها نفتشون رو دارن به صورت گسترده به بعضی از کشورها از جمله هند و به خصوص چین دارن میفروشن. یک زمانی فروش نفت ایران به 200,000 بشکه در روز رسیده بود در اواخر دوران ترامپ، الان یه چیز نزدیک 1.5 میلیون بشکه شده. اگر غرب به صورت جدی بخواد در این زمینه تحریم هایی رو اعمال بکنه، من گمان کنم صادرات نفت جمهوری اسلامی به خارج هم دشوار میشه. بدون شک این اگر به صورت گسترده‌ای تحریم ها اعمال بشه و سپاه پاسداران در لیست تروریستی اتحادیه اروپا و کشورهای غربی قرار بگیره، شرایط برای جمهوری اسلامی دشوارتر میشه، توانش کاهش پیدا میکنه به صورت بسیار جدی. اما تغییر رفتار مسئله جداست. من فکر میکنم تا زمانی که خامنه‌ای هست، تا زمانی که ساختار کنونی جمهوری اسلامی هست و قانون اساسیش هست، تغییر رفتاری ما نخواهیم دید. عقب نشینی‌هایی میتونیم ببینیم در دوره‌هایی عقب نشینی‌هایی میکنن برای اینکه یک دوران سختی رو بگذرونن، اما این عقب نشینی‌ها موقتی خواهد بود. تغییر رفتار جمهوری اسلامی همونجوری که خود علی خامنه‌ای گفت به معنای رفتن جمهوری اسلامی و من گمان کنم فقط با رفتن جمهوری اسلامی هست که میتونیم یک تغییر رفتار اساسی در ایران ببینیم. ممنونم از شما. سعید بشیرتاش، مسئول شورای مرکزی جبهه هفت آبان از بروکسل. وزارت خارجه آمریکا در گزارش سالانش که امروز منتشر شد میگه وضعیت حقوق بشر در ایران طی سال گذشته بدتر شده. محدودیت‌ها بر زنان شدیدتر و شمار اعدام‌ها 37% افزایش یافته. بنا به این گزارش محدودیت‌های مذهبی علیه اقلیت‌ها به ویژه بهائیان تشدید شده و صدها نفر هم زندانی شدند. در این گزارش درباره اقدامات تروریستی علیه ایران اینترنشنال هم اشاره شده. همونطور که از گزارش پلیس لندن میدونیم و در این گزارش وزارت خارجه هم آمده، ایران اینترنشنال به دلیل تهدیدات جدی علیه جان خبرنگارانش پارسال ناچار به انتقال موقت دفتر مرکزیش از لندن به واشنگتن دی سی شد. در این گزارش همینطور یادآوری شده که وزیر اطلاعات جمهوری اسلامی ایران اینترنشنال رو گروهی تروریستی خونده و روزنامه‌نگار مرتبط با این رسانه رو تهدید کرده.
در سال 2023 وضعیت نگران کننده حقوق بشر در ایران بیشتر از پیش رو به وخامت گذاشته. رژیم به طور فزاینده‌ای اقلیت‌های مذهبی و قومی، فعالان حقوق بشر، روزنامه‌نگاران و کنشگران مدنی رو هدف قرار داده. همانطور که اشاره کردید وضعیت زنان نیز بدتر شده. زنان ایرانی به خاطر اعمال مجازات‌های گسترده‌تر از سوی حکومت و متخلفان از قوانین پوشش اجباری با تبعیض بیشتری مواجه شدند که منجر به اعتراضات و نافرمانی‌های گسترده مدنی شده. بسیاری از زنان و فعالان حقوق بشر نیز به دلیل فعالیت‌هاشون به زندان محکوم شدند و همچنان در بازداشت به سر میبرند. مقامات با بازداشت، محاکمه و اعدام افراد تلاش می‌کنند اعتراضات مسالمت آمیزی را که پس از مرگ مشکوک مهسا امینی در 22 سپتامبر آغاز شد سرکوب کنند. ایالات متحده نیز در عرصه بین‌المللی در زمینه اعمال تحریم‌ها فعال بوده. ما تحریم‌هایی را اعمال کردیم. در مورد تحریم‌های آینده نمیتونم اظهار نظر کنم، اما وزارت امور خارجه به طور فعال از محدودیت‌های ویزا و تحریم‌های اقتصادی برای پاسخگو کردن مقامات ایرانی در قبال نقض حقوق بشر پس از سرکوب اعتراضات 1401 استفاده کرده. همکارم عارف یعقوبی از ساختمان وزارت خارجه اینجا در واشنگتن دی سی با ماست. عارف، چه نکاتی در این گزارش برای جلب توجه کرد؟ فرداد این گزارش طولانی از ده‌ها صفحه است، اما میشه خلاصه گفت که در 3 دسته موضوعات عمده و اساسی با جزئیات مطرح شده. اول نقض پیوسته حقوق بشر در داخل ایران در سطوح مختلف که در این گزارش آمده که چگونه جمهوری اسلامی با استفاده ابزاری در سطوح مختلف افراد مختلف را حقوقشان را نقض کرده، تهدید کرده و با ایجاد فضای وحشت آزادی‌های مردم را سلب کرده. اشاره شده به تعداد اعدام‌هایی که در سال 2023 اتفاق افتاده که 798 نفر در کل بوده که 37% افزایش نشان میده نسبت به سال 2022 و همینطور به نقض پیوسته و سیستماتیک حقوق اقلیت‌های قومی و مذهبی اشاره شده، مثلا بهائیان و همینطور کسانی که در مرزهای مثل مرز افغانستان استیتلس یا بی دولت هستند، یعنی عملاً شهروندی هیچ کشور را ندارند و جمهوری اسلامی هم هیچ حقوق اولیه از جمله شهروندی به این افراد قائل نیستند. و همینطور اشاره شده به سرکوب معترضان خصوصا در جریان خیزش مهسا که گفته میشه حدوداً 22,000 نفر هم بازداشت شدند که تعداد از اینها در این اواخر آزاد شده. و همینطور اشاره شده که چگونه با استفاده از ابزارهای مختلف جمهوری اسلامی سعی کرده که آزادی‌های مختلف مردم را، آزادی‌های اجتماعی، صنفی، سیاسی مردم را محدود کنه و مردم را سرکوب کنه. در دادگاه هم مردم به وکیل مدافع به اینکه استدلال کنند به اسناد و مدارک اجازه دادن نشده که دسترسی داشته باشند. بخش دیگر نقض حقوق بشر جمهوری اسلامی بیرون از مرزهای جمهوری اسلامی یا بیرون از مرزهای ایران هست. همونطور که در مقدمه اشاره شد مشخصا در گزارش سالانه حقوق بشر وزارت خارجه آمریکا از ایران اینترنشنال اسم برده شده که چگونه جمهوری اسلامی با راه اندازی ترس و وحشت و اقدام‌های تروریستی وحشت ایجاد کرد و مدت هم باعث شد که ایران اینترنشنال از لندن به واشنگتن دی سی منتقل بشه. همینطور در کنار این اشاره شده که در سطوح مختلف سعی کرده جمهوری اسلامی مثلا کسانی که تابعیت دوگانه ایران و کشورهای غربی رو دارن اینا رو با راه‌های مختلف با چال و نیرنگ بکشانه به داخل ایران و مجازات کنه، شکنجه کنه و مجبور به اعتراف‌های اجباری داشته باشن. و بخش سومی که میشه گفت مهم هست در این عدم دسترسی نهادهای حقوق بشری برای جمع آوری و مانیتوری وضعیت در داخل ایران هست. در گزارش اشاره شده که چگونه جمهوری اسلامی به صورت بسیار سیستماتیک تقریبا همه کانال‌ها و روش‌های نهادهای حقوق بشری را مسدود کرده و اینها دسترسی ندارند که در داخل ایران به صورت مشخص با جزئیات نقض حقوق بشر را مثلا مستندسازی کنه. اشاره شده این که به عنوان مثال تهیه کننده های گزارش های نهادهای حقوق بشری اجازه نیافتند که در داخل ایران سفر کنه و از نقض حقوق بشر جمهوری اسلامی به صورت مشخص و با جزئیات مستندسازی کنه. ممنونم از تو همکارم عارف یعقوبی از وزارت خارجه آمریکا.
دبیر ستاد امر به معروف و نهی از منکر درباره طرح مبارزه با زنان مخالف حجاب اجباری گفته که ابراهیم رئیسی دستور تشکیل ستاد حجاب رو داده و ریاست اون رو به احمد وحیدی وزیر کشور سپرده. او گفته از مامورانی که برخورد اشتباه داشتن دفاع نمی‌کنه. بر اساس گزارش‌های رسیده به ایران اینترنشنال، گشت ارشاد در هفته پیش در بسیاری از شهرهای ایران از جمله در بندر انزلی و رشت بدون هیچ دلیلی خودروهایی رو که راننده زن داشتن متوقف کرده و از رانندگان تعهد گرفته و کارت ملی برخی از اونها رو ضبط کرده، در حالی که برخی از این زنان حتی حجاب هم داشتن. دوشنبه در محدوده میدان ولیعصر تا تئاتر شهر شمار قابل توجهی از زنان بسیجی با در دست داشتن پلاکاردهای با پرچم امر به معروف و نهی از منکر در کنار ونهای مستقر شده پلیس حضور داشته و همزمان زنان مخالف حجاب اجباری رو در سطح خیابان متوقف کرده و به سمت ونها هدایت می‌کردند. اردیبهشت 1300 و 1403 میدان ولیعصر. تجمع فاتی کاماندوها میدون امامه. ببینید چه جوری چقدر جمعیت آوردن، چقدر مأمور، فقط واسه اینکه بگن خانم روسری تو بکن جلو. خب من نمیدونم این روسری چه کار میکنه که اینا اینقدر مثل سگ از اینا میترسن. واقعا مرگ بخوام. الان جلب توجه میکنه خانم نگاه کن باشه بعضی میبرن. خب اینا مثلا میخوان حجاب و سیز کنن دیگه برتر طرف هم میشه. خب ملای آم هم داره این کار میکنه. خب اصلا عمدی بود برش. مرسده شاهینکار فعال حقوق بشر و از آسیب دیدگان چشمی در اعتراضات سراسری از آلمان با ماست. خانم شاهینکار، شما خودتون در اعتراضات مشابه حدود بیشتر از یک سال پیش شرکت کردید، هزینه سنگینی دادید. وقتی دوباره می‌بینید که همین اتفاق باز داره در ایران میفته و به خصوص زنان چه هزینه سنگینی دارن میپردازن، چه حسی پیدا می‌کنید؟ سلام خدمت شما و همه بینندگان عزیز. والا راستشو بخواید من وقتی که این فیلم ها رو میبینم دقیقاً برمیگردم به همون روزهای اولی که ما تو خیابون ها حضور داشتیم برای اعتراضات و خب قبلتر از این هم گشت ارشاد بوده و خب همیشه با اون حالت وحشیگری که داشته خانم‌ها رو بازداشت میکرده و خب داخل ون مینداخته. ما خیلی فیلم های دیده بودیم. الان هم شرایط خب خیلی بدتر شده. قبح این کار برای جمهوری اسلامی ریخته شده انگار و با تمام تلاش خودش میخواد این سرکوب رو خیلی بیشتر انجام بده علیه زنان و دخترانمون. ولی خب خوشبختانه دختران و زنان ما انقدر شجاعت دارن که کوتاه نمیان. ما تو این مسیر خیلی از عزیزامون رو از دست دادیم، خیلی از فرزندان شجاع ایران متاسفانه کشته شدن، خیلی ها مثل من آسیب جدی دیدن و این راهی نیستش که ما بخوایم در برابرش کوتاه بیایم و ایستادگی میکنیم، راهمون ادامه میدیم. همینجور خیلی از فیلم هایی که میبینیم که دخترامون دارن همچنان اعتراضات مدنی رو انجام میدن
دارن میان تو خیابون بدون حجاب میان، با اینکه این همه نیرو تو خیابون هستش. قشنگ میگه این نیروهایی که هستن انگار یه حالت حکومت نظامی هستش توی خیابون ها و همه جوره میخوان مردم رو با هر طریقی بترسونن که به زور این روسری رو سر زنا کنن، چون پایه های نظام جمهوری اسلامی فقط رو موهای زنان هستش. انگار تمام مشکلات مملکت ما فقط به خاطر حجاب و این موضوع خیلی براشون مهمه و تمام مدت انگشت گذاشتن روی این و میگن که اگه این حجاب از بین بره انگار که دشمن روی جمهوری اسلامی تسلط پیدا کرده. ولی خب اصلا بحث این چیزا نیست. بحث اینه که خب ما دنبال حق و حقوق اولیه‌مون هستیم. خانوما میخوان اون آزادی خودشون رو داشته باشن و بتونن راحت با هر پوشش اختیاری که داشته باشن تو خیابون‌ها بیان. و خب ما وقتی که من این فیلم‌ها رو میبینم واقعا بیشتر از این که ناراحت بشم عصبانی میشم که میبینم چقدر جمهوری اسلامی وقیحانه داره دخترامون رو دوباره بازداشت میکنه، بهشون تعرض میکنه. این مامورهای مردی که اینجا هستن راحت به زنان و دخترانمون دست درازی میکنن و اصلا انگار این موضوع براشون مهم نیستش و افتخار هم میکنن به این موضوع. اگه قرار به بازداشت باشه میتونن خیلی راحت تر بازداشت کنن که اولا که این کار که اصلا نباید انجام بشه، ولی خب وقتی که بازداشت دارن میکنن چرا به دخترها و زنامون دست میزنن؟ اگه قانون جمهوری اسلامی اینه که مردها دست به زن نزنن، این آپارتایت جنسیتی که هستش باشه، چرا این حقو به خودشون میدن؟ چرا این اجازه رو به خودشون میدن به زنان و دخترانمون دست میزنن؟ خانم شاهنگار، حالا علیرغم همه این فشارهایی که میگید، ویدیوهای زیادی به دست ما میرسه که نشون میده که بسیاری از زنان همچنان دارن مقاومت مدنی میکنند. اجازه بدید چند تا از اونها رو ببینیم با هم. ما تن به حجاب اجباری نمیدیم. زن، زندگی، آزادی. به امید پیروزی ایران عزیزمون. خانم شاهنگار، خیره کننده است اینطور نیست که علیرغم همه این فشارها و هزینه‌ها و اتفاقاتی که برای افرادی مثل شما افتاده همچنان زنان به این مبارزه مدنی ادامه میدن؟ بله قطعا. من خودم وقتی این فیلم ها رو میبینم که دخترامون بدون حجاب تو خیابون راه میرن و خب مردها هم حمایت میکنن از این موضوع، واقعا امیدوار میشم که هنوز این جنبش ادامه داره و خب مردم به اون آزادی که بخوان قطعا میرسن و با اون هدفی که دارند با این دشمنان مردمی که خیابون هستن مبارزه میکنن. اینایی که مأمور هستن توی خیابون ها، چه زن چه مرد هستن، اینا دشمن مردم ایران هستن و ما راهمون رو ادامه میدیم. من تمام تلاشمو از خارج از کشور دارم میکنم، خیلی هم داخل ایران هستن که دارن تلاششون رو میکنن که به هدفمون برسیم. ممنونم از شما مرسده شاهینکار، فعال حقوق بشر و از آسیب دیدگان چشمی در اعتراضات سراسری از آلمان. جشن هزاردف یا مراسم پالنگانی یکی از مراسمی است که اواخر فروردین هر سال در روستای پالنگان در مرز بین کردستان و کرمانشاه در اورامانات برگزار میشه. 31 فروردین امسال برای دومین بار این جشنواره در روستای پالنگان برگزار شد و بازدیدکنندگان زیادی داشت. بهمن قبادی، کارگردان سینما، پیشتر در فیلم نیمه مانگ یا نیمه ما بخشی از این مراسم رو به تصویر کشیده بود.
بهمن عقوبادی فیلمساز از برلین با ما. آقای عقوبادی، این مراسم همچنان خیلی با شکوه برگزار میشه، ولی به نظر میاد که تا اندازه‌ای هم دارن بعضی از بخش حکومت سعی میکنن که اونو مصادره به مطلوب بکنن با ایجاد تغییراتی در اون. بله، درود به شما و تماشاچیان عزیزتون، تماشاگران عزیزتون. دقیقاً این مراسم چند سال بعد از فیلم این مراسم خلق شد توی فیلمنامه نیوه مانگ و برای اولین بار رفتیم دنبال روستایی میگشتیم که امنیتی باشه بالا پشت بوم. اورامانات تخت رو رفتیم که یکم نگران بودیم، بعد رفتیم پالنگان. دقیقا روز فیلم برداری مراسم دفن، تو همون روز دوستای خوبی که اونجا من داشتم شروع کردن که این مراسم رو ادامه بدن. یعنی زنا می اومدن آواز می خوندن. بعد من دیگه تصاویر رو که دیدم بلندگوها و اسپیکرهای حکومتی اومد و کلامی که اونجا هست همش در مورد مسائل مذهبیه، یعنی بحث الله، محمد، امام‌ها و ستایشه که همه اهالی روستا آدمای مذهبی اونجا هست. در روز هم 5 وعده برای مراسم مذهبی هست اونجا، مثل اذان گفته میشه الله بزرگ است، الله مهربان است. ولی این مراسم برای این بود که رنگ و صدای زنها بیاد، ولی این اسپیکرها اومد و این بلندگوها اومد و صدای مرد اومد، باز این صدای زنهای شجاع سرزمین منو بخوان خفه کنن که تو اکثر این مراسم شما فقط صدای مردا رو میشنوید، زنی اونجا نمیخونه. باب این مراسم درست روزی که این مراسم برگزار میشه همزمان با روزی که این سکانس در این فیلمنامه خلق شد، یه جور گرفتن این بود و گرفتن این حقوق از زنای اونجا بود. و تصویری که در اون فیلم هست، روستایی رو به تصویر کشیده بودم که زنهایی که صدای آسمونی دارن، خواننده‌ها، هنرمندا رو انگار در یک روستا صدای اینا رو خفه کردن و بالا پشت بوم میرفتن و با صدای دف صداشون از اعماق این دره و زندان میخواستن به تمام ایران برسونن. همین کار رو انگار داریم دوباره میکنیم. الان دیگه برای من دفعه شده این ویدئوهایی که دارن دست درازی میکنن به خواهر و مادرهای ما. اون تصویرها یه جور صدای دفیه که انگار در تهران، شیراز، سنندج، جنوب، شمال، نقطه به نقطه ایران داره میاد و فراخوان ما هاست که صدای این مادران رو بشنویم. اعتراض بکنید به چه حقی حکومتی به خودش اجازه میده، نیروی سرکوبگر به خودش اجازه میده که دست درازی بکنه به خواهر و مادرای ما. برادر، آقای فرداد، فکر کردم به خلقت خدا اصلا برای چی زن رو آفرید خدا؟ اگه می آفرید و مو حرام بود اصلا مو به زن نمیداد، موهای کوتاه مردونه میداد. این موها رو تو باید بری نفس بکشه. این خانم خلقت زن این بوده، موهای زیبایی این خانم داره که تو نمیتونی با فشار با رنگ سیاه اینو سرکوب بکنی، با عمامه و چادر خفش بکنی. عصر حجر دیگه نیست، تو دوره‌ای هستیم که زمان بر ما میگذره، ولی متاسفانه به نام امام زمان رو متوقف کردیم. 1000 ساله و دیگه نمیدونیم که زمانی رسیده که زنها میتونن پرچمدار سرزمین ما باشن، صدای اون سرزمین ما باشن. دیشب باهاتون صحبت می‌کردم، اتفاقا سر تهیه همین فیلم من میدونم همون موقع هم سختی‌های زیادی داشتیم. بله متاسفانه اون مجوز بهم ندادن. یه بیمارهای الان پر بیمارهای روانی تو وزارت نظامی ارشاد اسلامی که زنگ می‌زدن دقیقه به دقیقه که فیلم به زبون کردی نباشه. آقا نبود، ری روانی بود به نام اربابی نامی بود. دقیقه به دقیقه من به جای اینکه به جلوی دوربین نگاه کنم، فرداد عزیز، همش به پشت دوربین نگاه می‌کردم کسی نیاد از ما فیلم بگیره جاسوسی بکنه. یعنی بخش بزرگی از ایران کرد هاست، جنوبی هاست، بلوچی هاست، اینا صداشون باید شنیده بشه، صداشون باید پخش بشه. حالا دیگه عمومی شده، صدای زن ایرانی نباید خفه بشه. اصلا ما از این مراسم بهانه بود واقعا گپی بزنیم فرداد عزیز که نباید صدای زنهای ما خفه بشه، نباید فقط صدای زنها در اعتراضات و در برخوردهای پلیس شنیده بشه. دعوت این زن‌هاست از ما مردها که کنار اینها باشیم و به اون نیروی سرکوبگرم فکر می‌کردم اگه یه روز خواهر و مادر تو با حجاب بیاد و دوره‌ای بشه که حجاب ممنوع باشه، شما باید ما رو ببینید که همین برخورد رو با خواهر و مادر شما بکنید به خاطر اینکه حجاب سرشونه. کی آزادی رو به شما داده؟
اگه آزادی بود چرا اصلا فکر میکنیم چرا به هر انسانی یه مغز و یه قلب و یه روح دادن؟ خب همه روحای یک جنس رهبر اون رژیم خراب شده رو میذاشتن تو قلب و روح همه ایرانی ها. خب برای چی این تنوع هست؟ این داستان امر به معروف فرزاد عزیز اصلا برای این نبوده که انسان مذهبی بیا شریع بیاد انسان رو راهنمایی بکنه حجاب خوب از یا بد است. امر به معروف برای این بود که انسان رو بندازه به دل طبیعت، نهی کنه کشتار حیوانات و قطع درختان و خوشسالی که داریم به سرزمینمون میدیم. این بهش میگن امر به معروف و نهی از منکر، نه اینکه حجاب رو تو بهانه بکنی. تو خیابونا ما رو محاصره کردی و نمیذاری برسیم به سرزمینمون، به طبیعتمون، به فرهنگمون، به فرهنگ سازیمون. به فرهنگ اشاره کرد. خواهش میکنم بفرمایید. بله. بفرمایید. نه اگه فرصت پس می‌خواستم به این بچهای دهه 80 خیلی غمگین میشم واقعا وقتی به این بچه‌ها فکر می‌کنم. ما هیچی به این بچه‌ها ندادیم. پدر و مادرهای دهه 80ها ما با یه عالمه بیماری‌های روحی روانی میایم. ما حاصل یک انقلاب ناخجسته، یک جنگ اجباری ظالمانه 8 ساله، فشار اقتصادی، این پدر و مادرها دهه 80 رو به دنیا آوردن. این غما با توئه. حالا اومدی تورم اقتصادی، زلزله، حکومت خفقان، کرونا به مثابه جنگ جهانی سوم. این بچه‌ها یه نفس میخوان بکشن. بابا لعنت به شما، اینا یک بار قراری به دنیا بیایید. خفه میشیم وقتی که به این وضعیت نگاه میکنیم. فرداد عزیز خفه میشیم و میخوام به بچه‌های دهه 80 بگم پناه نبرید توی گوشه خونه، نذاری تمام کار رژیمه که روح و مغزتو وجودتو تسخیر کنه، ولی تو ازش استفاده کن. از چشت ببین زیبایی ها رو ببین، از گوشت موزیک ببین، از چشت بخون. تو میتونی تبدیل بشی به یه آدمی که با صدای یه دف، با نوشتن یه مطلب اعتراضتو به دنیا نشون بدید. نذارید در حالت خلسه بمونید، نذارید با مواد مخدر و مشروب بمونید. این دف زدن زنها فقط مسیج های غیر مستقیم برای ماها، برای به خصوص بچه های نازنین شجاع دهه 80 که غفلت نکنید. رژیم نذاره شما رو در خونه ها حبس بکنه، شما رو به شما فشار بیاره مثل ماها در غربت بمونیم، در زندگی که به زور ما رو از اون سرزمین بیرون انداختن. حق ندارم دیگه، ما حق نداریم برگردیم به اون سرزمین زیبا دوباره این صحنه ها رو خلق کنیم. متاسفانه همه جا رو حصار درست کردن. خیلی دردناک این صحنه‌های امروز برخورد نیروهای جلاد و سرکوبگر رو می‌بینی با زنان خواهران و مادران شجاع ما. فرداد جان خیلی دردناکه. سرزمین با این فرهنگ غنی که داره، با این تاریخ غنی که داره، با اشک آدم رو در میاره. خیلی خیلی ممنونم از شما بهمن قبادی، فیلمساز از خیلی ممنون. محاکمه دونالد ترامپ رئیس جمهوری پیشین آمریکا در دادگاه مرکزی منهتن شهر نیویورک از امروز وارد مرحله تازه شده. این اولین بار در تاریخ آمریکاست که یک رئیس جمهوری سابق در دادگاه کیفری محاکمه میشه. دونالد ترامپ متهمه که در جریان مبارزات انتخاباتی 2016 از بودجه کارزار انتخاباتیش به یک بازیگر فیلم‌های پورن $130,000 حق السکوت پرداخت کرده و بعد از اون با جعل اسناد مدارک تقلبی برای توجیه پرداخت این پول فراهم کرده. آقای ترامپ این اتهامات رو رد کرده و گفته این دادگاه تلاشی برای خاموش کردن اوست. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، چه میدونیم در مورد ریسکایی که برای آقای ترامپ در این پرونده وجود داره؟ ببین این یک دادگاهی بود که قرار بود هفته پیش در واقع جلسه اولش برگزار بشود. انقدر که دادگاه به مشکل خورد برای اینکه اعضای هیئت منصفه رو بخواهد انتخاب کند. در آمریکا به این گونه است که وقتی ایالتی میاد علیه کسی اعلام دعوی میکند، اعضای هیئت منصفه از اون بخشی که میخواهند، حالا اینجا در این کیس منهتن بوده، از منطقه منهتن در شهر نیویورک باید انتخاب بشوند و خب قاضی باید مطمئن بشود که این افراد از همون اول یک نیت قبلی ندارن، مثلا از آقای ترامپ متنفر نیستن یا عاشقش نیستن. قرار است که بی‌طرف باشن این افراد و بیشتر اعضایی که برای هیئت منصفه معرفی کرده بود یا بالاخره یا داوطلب شده بودن یا دادگاه بالاخره اسم اینا رو مشخص کرده بود، مجبور شد قاضی که از اونها استفاده نکند، چون خیلی هاشون بهانه‌های مختلف داشتن. بعضی‌ها می اومدن و به صراحت میگفتن که از آقای ترامپ متنفرن و به خاطر همین نمیتونن در واقع در این مسئله بی‌طرف باقی بمونن. بعضیا طرفدارش بودن، بعضیا بهانه‌های مختلف می آوردن برای اینکه فقط نباشن در این دادگاه. دادگاهی است که به شدت
توجهات روش هست و همونجور که میشه تصور کرد طرفداران آقای ترامپ به شدت چشم دوختن به این دادگاه و همینطور هم رئیس جمهوری سابق آمریکا پشت هم میگوید که این دادگاهی است برای خاموش کردن او، دادگاهی که دادستان ایالتی گذاشته است. میگوید بر اساس پرونده‌ای که وجود داشته در سال 2016 آقای ترامپ اون موقع به یک بازیگر پورن خانم استورمی دانیلز $130,000 پرداخت کرده است و بعد هم دادستانی امروز گفت که $130,000 رو از طریق وکیل اون موقع خودش آقای مایکل کوهن پرداخت کرده و $480,000 هم با آقای مایکل کوهن داده است. دادستانی تقریباً 45 دقیقه صحبت کرد راجع به اینکه آقای ترامپ چقدر خودش در تمام کارهای اون ترامپ ارگانیزیشن مایکرو منیج میکرده، تمام کارها رو خودش میرفته مدیریت میکرده. به شدت تفکر ترامپ راجع به این بوده که پول بخواد در واقع کمتر خرج بکنه و بخواد پول خودش رو حفظ بکنه. خیلی به شدت نگران این بوده که بیش از حد خرج بکنن و بعد با این همه آقای ترامپ قبول کرده است که $480,000 بدهد به مایکل کوهن برای پرونده‌ای که $130,000 حالا فرضاً هم برای ایشون خرج داشته است. از اون طرف هم وکیل مدافع راجع به همین داستان صحبت کرد. گفت دادستان میگوید آقای ترامپ به شدت در کارهای ارگانیزیشن خودش دست داشته است. اولا این چک هایی که به مایکل کوهن داده است هیچ کدوم امضای خود ترامپ نیست، از در واقع بخش مالیشون فرستاده شده است. تمام چک هایی که به مایکل کوهن دادند وکیل سابق آقای ترامپ روش نوشته است به خاطر حق و زحمه حقوقی که آقای مایکل کوهن انجام داره و بعد هم وکیل مدافع به شدت گیر داد به خود مایکل کوهن، شخصیتش، به بارها دروغ گفتنش که قبلا هم در دادگاه آقای مایکل کوهن در دادگاه قبلا محکوم شده است 2 سال پیش که به کنگره آمریکا دروغ گفته است و اصلا به خاطر این زندان رفته است. بعد هم به خانم استورمی دانیلز گیر داد وکیل مدافع ایشون، سوابق ایشون، دروغ‌هایی که ایشون گفته است و به هر جهت سعی کرد این دو در واقع هسته اصلی اون چیزی که دادستان پیچیده، اون در واقع اون کیفرخواستی که علیه آقای ترامپ صادر کرده است و روی حرفای این دو تن نوشته شده است، خانم استورمی دانیلز، آقای مایکل کوهن، و در این مورد دادستان سعی کرد هر دوی اینها رو بی‌اعتبار کنه. بعد هم اولین شاهد دادگاه رو دعوت کردن، آقای دیوید پکر. آقای دیوید پکر مدت هاست با آقای ترامپ رابطه دوستی شخصی دارد. ایشون اون موقع در زمان سال 2016 CEO یا مدیر یک مؤسسه‌ای بودن به اسم نشنال انکوایر. نشنال انکوایر یکی از بزرگترین مؤسسات تبلوید، روزنامه‌های تبلوید در آمریکاست و اون موقع دادستان متهم کرد آقای دیوید پکر رو که با آقای ترامپ همدستی کرده است. از یک تاکتیکی استفاده کردن به اسم کچ اند کیل. دادستان گفت در این تاکتیک آقای دیوید پکر میرفته اون افرادی که ممکن است در مورد آقای ترامپ اطلاعاتی داشته باشند که به کارزار انتخاباتی ضربه میزده است، مخصوصاً بازیگران پورن یا افرادی که قبلا با ایشون ارتباطات جنسی داشتند، مثل خانم کرن مکدوگل، مثل در این کیس خانم استورمی دانیلز. آقای ترامپ، اون چیزی که دادستان میگوید، آقای ترامپ با آقای دیوید پکر یکی این کیس‌ها رو مطرح می‌کردن. آقای دیوید پکر نزدیک می‌شده به این افراد، میرفته حق اون داستانشون رو می‌خریده. $150,000 $130,000 حق اون استوری رو می‌خریده است و بعد هیچ وقت اونها رو چاپ نمی‌کرده است. چون حق داستان هم دست نشنال انکوایر بوده، دیگه اون طرف نمیتونسته بره اون داستان رو بفروشه به یکی دیگه، به CBS بفروشه، به CNN بفروشه. و الان بالاخره در پایان جلسه اول به نظر می آید که هر دو طرف اظهارات اولیه خودشون رو مطرح کردن. در جلسات بعدی است که ما خواهیم فهمید شهود دیگر کی هستند و چقدر این داستان ها با آقای ترامپ ضربه زده است. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. و ممنون از شما که بیننده برنامه 24 هستید. این بخش از برنامه رو با تصاویری زنده از تحصن دانشجویان دانشگاه کلمبیا در نیویورک در اعتراض به ادامه جنگ غزه به پایان میبریم.